سلام رفقا، تو این ویدیو قراره بهتون آموزش بدم که چطوری تنظیمات گرافیکی بازی کال آف وارزون رو بچینید که بهترین FPS رو بگیرید. حتما من رو با این ویدیو همراهی کنید. قبلش حتما لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. عشق. خب دوست عزیزم چطورید؟ احوالتون؟ من سامان هستم، اینجا چنل ساوه و قبل از اینکه بریم سراغ آموزش تنظیمات گرافیک وارزون و همینطور تنظیمات صدای پا، ازتون میخوام دوتا ویدیو قبلی که در مورد اپتیمایز کردن ویندوز هست رو حتما برید ببینید. خب بچه‌ها، برای اپتیمایز کردن ویندوزتون اول ویدیو دست چپی رو ببینید که کاملتره، بعد ویدیوی دست راست که آپدیت ویدیو قبلی هست رو نگاه بکنید. من توی این ویدیو آموزش اون رو نذاشتم چون خودش نزدیک 19 15 16 دقیقه هستش و تایم ویدیو رو الکی بالا میبرد. برای همین برید خودتون اونا رو حتما ببینید که ویندوزتون خیلی اپتیمایز تر میشه. خب رفقا، اولین کاری که باید بکنید حتما درایور کارت گرافیکتون، چه انویدیا بود چه AMD، حتما پاکش بکنید و آخرین نسخهش رو دانلود بکنید و نصبش بکنید. من آموزش پاک کردن درایور به طور کامل رو توی ویدیوی این ویدیو گفتم که همینطور که میرید آموزش اپتیمایز کردن ویندوز رو ببینید اون کار رو هم انجام بدید. ببینید بچه‌ها، ما برای اینکه بتونیم توی وارزون FPS خیلی خیلی خوبی بگیریم، اولین کاری که باید بکنیم اینه که به پوشه داکیومنت بیایم و کال آف دیوتی رو، اینجا پوشه کال آف دیوتی رو پیدا کنیم و این پلیرز هر چی که محتوا توش هست رو پاک بکنیم. هم میتونید این پوشه رو پاک بکنید، هم توش رو اینجوری کلا بزنید پاکش کنید. چرا؟ این تنظیمات قبلیه که روی وارزون شما کشاییه که مونده و شاید باعث اختلال بشه، حتما اینو پاک بکنید. خب بچه‌ها، کار بعدی که باید بکنید اینه که استیم رو باز بکنید. خب بچه‌ها، اولین کاری که استیم باز شد باید انجام بدید اینه که روی کال آف دیوتی کلید بکنید و کلید راست البته و به بخش پراپرتیز بیاید. ببینید بچه، تو بخش جنرال اینجا بچه‌ای که کارت گرافیک های RX 6700X یا همون سری 6000 و 6000 به پایین دارن یا کارت گرافیک های 3060 یا 4060 به پایین دارن، حتما این منفی DX11 رو اینجا تایپ بکنید با همین شکلی که من تایپ کردم. بچه‌ای که کارت گرافیکاشون جدیدتره و نسل جدیده نیاز نیست اینو اینجا بنویسید. این به بازی میفهمونه که باید روی دایرکت ایکس 11 رام بشه. بچه‌ای که کارت گرافیک جدید دارن نیازی نیست این رو بنویسن اینجا. خب بچه‌ها، کار بعدی که باید بکنید اینجا اینستال فایلز، حتما یه بار وریفای کنید گیمتون رو و بذارید کامل وریفای بشه. ببینید ولیدیتینگ میاره و یه درصدی پر میشه. حتما این کار رو برای وارزون انجام بدید. بعد کار بعدی که باید باز توی استیم انجام بدید بچه‌ها، منیج رو بزنید و به بروز لوکال فایلز برید. اینجا جاییه که فایل کال آف دیوتی وارزون شما به هر حال هست، فایلی که ران میکنید. ببینید بچه‌ها، اینجا کد رو پیدا بکنید، کلیک راست کنید و شمار پراپرتیز رو بزنید. اینجا کامپبیلیتی رو پیدا کنید، این دو تا تیک رو حتما بزنید. دیزیبل فول اسکرین و راند پروگرام از ادمنستریتور، جفت تیکش رو بزنید. این چی کار میکنه بچه؟ اولی در حالت فول اسکرین دیگه بازیتون رو اپتیمایز نمیکنه و دومی هم باعث میشه که بازی روی هسته سیستم شما رام بشه که خیلی میتونه توی عملکرد بهتون کمک بکنه. پس این دوتا رو تیک بزنید، بعد اپلای اوکی کنید. خب رفقا، قبل از اینکه بریم سراغ تنظیمات داخل بازی یه نکته رو عرض کنم. بعد از اینکه تیک ها رو زدید، یعنی دیسیبل فول اسکرین اپتیمایز و ران از ادمنستریتور رو زدید، حتما از این به بعد استیمتون رو با ران از ادمنستریتور باز بکنید وگرنه گیمتون باز نمیشه. خب بچه‌ها، بعد از اینکه فایل رو داخل داکیومنت پاک کردید یه تنظیماتی برای شما میاره که باید انجام بدید. همونا رو سعی کنید هر جوری بود سریع رد بکنید چون که ما دوباره تنظیمات اینجا انجام میدیم. خب بچه‌ها، وقتی که به منوی وارزون اومدید به بخش ستینگ بیاید و گرافیکس رو بزنید. بچه‌ها، فول اسکرین اکسکلوسیو رو همیشه انتخاب کنید، اپلای کنید و کانفرمش کنید. همیشه روی فول اسکرین بازی بکنید بازی رو. این روی مانیتور
اصلیتون بذارید. اگه یه مانیتور هستید که 100% باید روی اون بذارید. این رو روی کارت گرافیکتون انتخاب کنید. کارت گرافیکتون هر چی که بود فرقی نمیکنه. بچه اسکرین رفرش ریت رو روی اوتو بذارید و دیسپلی رزولوشن رو بر اساس رزولوشن مانیتورتون انتخاب بکنید. من رزولوشن مانیتورم 2K و اینجا گذاشتم. ببینید بچه‌ها، برای اینکه بدونید رزولوشنتون چقدره، دیسپلی ستینگ رو روی دسکتاپ کلیک راست کنید و دیسپلی ستینگ رو بزنید. اینجا دیسپلی رزولوشن رو بزنید. هر کدوم از اینا که ریکامندد زده بود و مانیتورتون روش بود همون رو توی بازی هم انتخاب بکنید. ببینید مال من 2560 در 1440 دیگه 2K. اینم باید روی 100% حتما بچه‌ها باشه. بعد برگردید به بازی و این رزولوشن رو هم روی اون بذارید. اسکیپ ریشیو رو روی آتو بذارید. بچه‌ها این 2:2 بذارید و گاما برایتنس رو بر اساس مانیتورتون بذارید. من روی 56 گذاشتم، یه ذره روشن‌تر باشه سعی کنید، چون که خود بازی یه ذره فضای دارکی داره. ببینید بچه AMD Radeon Anti-Lag 2 رو چه بچه‌هایی میتونن آن بکنن، خیلی مهمه. بچه‌هایی که سری 7000 کارت گرافیک های 7000 یا 7000 به بالا دارن میتونن این تیک رو بزنن. بچه‌هایی که 6000 ان کارت گرافیک های AMD 6000 یا 6000 به پایینن این رو اینیبل هم بکنید، هیچ تأثیری توی بازیتون نداره. ولی نگران نباشید، بچه‌هایی که سری 6000 دارن نگران نباشن، آلت آر بزنن، به تنظیمات کارت گرافیکتون برید و اینجا توی بخش کال آف دیوتی وارزون این آنتی لگ رو روشن بکنید. سری های 5000 یا حالا سری های پایین تر AMD نمیدونم این براشون کار بکنه یا نه، ولی 6000 مطمئنم که کار میکنه. این رو اینیبل بکنن حتما. خب رفقا، بچه‌هایی که انویدیا کارت گرافیک انویدیا دارن احتمالاً به جای AMD Radeon Anti-Lag انویدیا رفلکس داشته باشن که میتونن آفش کنن، آنش کنن یا بوست آنش کنن. حتما هر جایی داخل تنظیمات بازی های آنلاین انویدیا رفلکس رو دیدید حتما روی بوست آن بذارید. بچه این اینپوت لگتون رو خیلی پایین میاره و باعث میشه هماهنگی بین موس و کیبورد و مانیتورتون یعنی تصویرتون خیلی بیشتر بشه. حتما اون رو اینیبل بکنم بچه های انویدیا. اینجا من ندارم چون که انویدیا نیستم. ایکو مود بچه ها روی همین باشه و وی سینک رو حتما آف کنید هر کارت گرافیکی که دارید و وی سینک منو رو 100% بذارید. بد نیست که هنگامی که به منو میاد یه ذره FPS تون لیمیت بشه و به هر حال یه استراحتی به کارتتون بدید. کاستوم فریم ریت لیمیت رو بچه‌ها روی آن لیمیتد بذارید هر کارت گرافیکی که دارید. ریدوس منو رزولوشن رو روی اپتیمال بذارید. پست گیم رندرینگ رو آف بکنید. ریدوس کوالیتی وین این اکتیو رو آف بکنید. خب بچه‌ها فوکوس مود بحث مهمی هستش. اگر استریمر هستید یا میخواید ریکورد بکنید با حالا هر نرم افزاری، فوکوس مود روی همون 80 باشه خوبه. ولی اگر باز دارید استریم میکنید یا ریکورد میکنید ولی دو تا سیستم دارید، یعنی یک کیس دارید گیم میزنید، یک کیس هم دارید ریکورد و اینا میگیرید باش، این رو میتونید به هر حال باز روی 100% بذارید. ولی بچه‌هایی که یک کیسن و هیچ ریکوردی نمیکنن، استریم نمیکنن و فقط گیم میزنن، این فوکوس مود رو حتی میتونید تا 100% هم بالا ببرید. ولی پیشنهادی 90 تا 80 هستش، میتونید روی 100 هم بذارید. چی کار میکنه بچه‌ها؟ میاد نرم افزارهایی که توی بک‌گراند دارن کار میکنن رو دیگه سیستم اولویت رو بهشون نمیده و اولویت روی گیمتون خواهد بود. چیز بدی در مجموع نیست. های داینامیک رنج رو روی اتوماتیک بذارید و HDR کالیبریشن رو بچه دست نزنید. قسمت کوالیتی که بخش بسیار مهمیه. گرافیک پریست رو کاری نداریم. رندر رزولوشن بچه‌ها اگر رزولوشنتون 2K باشه این مقداره. اگه رزولوشنتون 2K باشه این مقداره، یعنی دقیقاً هم مقدار با رزولوشن شما. از رزولوشن رو اگه یادتون باشه اینجا نگاه می‌کردیم. این رندر رزولوشن هم مقداره. ولی خب بچه‌ها اگر کارت گرافیک های AMD سری 6000 به پایین دارید یا خود 6000 یا کارت گرافیک های 3050 3060 دارید، کارت گرافیک های میان رده یا پایین رده هستن، بچه این رندر رزولوشن رو پایین تر از رزولوشن اصلیتون بذارید. اگر مثلا 1080 هستید اینجا یه ذره از 100% بیاری پایین. 79 برای رزولوشن 2K و 1080 خوبه، یعنی این رو کامل 100% نذارید. چی کار میکنه؟
کیفیت کلی مناطق بازی، یعنی رندری که روی مناطق بازی داره رو یه ذره کاهش میده. اگه این رو بیارید پایین، خیلی بیارید پایین، چه اتفاقی میفته؟ خیلی تصویرتون بد میشه و هیچی نمیبینید. پس این رو در حد 10 تا 15% کاهش بدید تا FPS بیشتری بگیرید. بچه‌هایی که سیستم‌های قوی دارن و مثلا 4070 Ti داره، مثلا سی پی یوش هم کورای 7 نسل 13 و 14 و ایناست، نیازی نیست این رو زیاد دست بزنید مگه اینکه بخواید دوباره FPS بیشتری بگیرید. داینامیک رزولوشن رو بچه آف بکنید. آپ اسکیلینگ شارپنینگ بچه خیلی بحث مهمی هستش. این رو چه کسایی آن بکنن؟ من توی آموزش قبلی کال آف وارزونم گفته بودم همه آن بکنن بچه‌ها، حالا نسبت به سیستمی که دارن توضیح داده بودم، ولی الان میگم آن نکنید فقط در 2 صورت. یک، خیلی مانیتور بزرگی دارید، یعنی مانیتوراتون بیشتر از 27 اینچه و 2K نیست، مثلا 4K یا بزرگتره، آپ اسکیلینگ شارپنینگ رو باید آن بکنید. و نسبت به کارت گرافیکی که دارید، مثلا اگر سری 6000 یا 6000 به بالا دارید باید AMD FSR 3 بذارید. اگر 6000 به پایین دارید، 6000 یا 5000 دارید، FSR 1 بذارید. و بچه‌هایی که انویدیا هستن روی این بذارن. یه حالت دیگه هم باید این آن بشه. چه زمانی؟ زمانی که خیلی FPS تون بچه‌ها دیگه پایینه، مثلا مانیتورتون 144 هرتز دارید 60 FPS میگیرید، 70 FPS به زور میگیرید، اون موقع نسبت به کارت گرافیکی که دارید باید بیارید این رو آن بکنید. یعنی زمانی این رو باید انیبل بکنید که خیلی FPS پایین میگیرید. بعد از اینکه انیبلش کردید بچه‌ها ببینید این شما رو بزنید، این رو حتما روی بالانس بذارید و یعنی کیفیت تصویرتون خیلی بد میشه. ولی در حالت کلی این آف باشه بهتره. چرا؟ چون که اینپوت دیلی میده بچه‌ها به تصویر بازیتون و احتمال اینکه مثلا انمی رو یکم دیرتر ببینید یا جابجا ببینید هست، چون که از یه ذره از هوش مصنوعی استفاده میکنه تا تصویر بهتری بهتون بده. چیکار میکنه؟ میاد گیمو توی رزولوشن کوچیک‌تر، یعنی تو تصویرهای کوچیک‌تر رندر میکنه، با استفاده از هوش مصنوعی تصویر بزرگتر میکنه بهتون تحویل میده، یه ذره اینپوت لگ میگیرید. ولی خب اگر کارت گرافیکاتون خوبه، الان مثلا مثال میزنم، مال من کارت گرافیکم RX 6700 XT، مانیتورم 2K، سی پی یوم کورای 7 نسل 13 سری K. من نیازی ندارم این رو آن بکنم، ولی حتما این رندر اسکیل رو یکم میارم پایین. اینو آن بکنم بچه خیلی FPS هم میره بالاها، یعنی مثلا تا 50 60 تا FPS میده بهم، یعنی مثلا اگه 100 تا بگیرم 150 تا بهم میده، ولی چون که این پول لگمو میبره بالا به در نمیخوره اون FPS. و شما هم این رو یادتون باشه، من توی آموزش‌های قبلی گفته بودم آن کنید، دیگه آن نکنید مگه به این دلایلی که گفتم مجبور باشید آن کنید. AMD FSR 3 فریم جنریشن رو بچه‌ها کارت گرافیکای فقط سری 7000 به بالای AMD ساپورت میکنن. برای کارت گرافیکای انویدیا DLSS هستش، همون کارت گرافیکای خیلی قوی نیازی نیست این رو آن بکنید، مگر اینکه باز توی تصویرهای خیلی بزرگ مثل 4K و اینا دارید بازی میکنید، مجبورید این رو آن بکنید که FPS تون زیاد کاهش پیدا نکنه. وگرنه در هر صورتی اگر سری 7000 هم دارید یا انویدیا هستید DLSS رو روشن نکنید، چون که تصویری که بهتون میده تصویر واقعی نیست و هوش مصنوعی. کلا بچه‌ها این دو تا قابلیت، مخصوصا این یکی چه DLSS چه فریم جنریشنش برای AMD، برای گیم‌های آنلاین اصلا توصیه نمیشه جدیدن. یعنی میگن آقا این پول لگ میگیرید و آنش نکنید، مگه اینکه مجبور باشید مانیتورتون خیلی بزرگه و FPS تون برای اینکه زیاد پایین نره. ویرم اسکیل تارگت بچه‌ها چیه؟ اینجا بچه‌هایی که کارت گرافیکاشون 12 گیگه این رو نیاز نیست بالا ببرن، 10 گیگ هم نیاز نیست بالا ببرن، ولی اگه اون پایینه 10 گیگه این رو میتونید تا 90 بیارید. چی کار میکنه؟ ببینید بچه الان این بازی در حال حاضر از رم گرافیک من استفاده میکنه تا اینجا. اگه من این رو بالا ببرم، اینجا رو نگاه کنید، تارگت رو ببینید بیشتر از ویرم هم استفاده میکنه.
ولی میگم اگر دیدید این خیلی نزدیک به این تارگته، یه ذره این رو بالا ببرید که رم بیشتری اختصاص بده به بازی تا لگ رو تا حدود زیادی برطرف کنید. ولی اگه دیدید این رو بالا بردید و دوباره لگ شد یا بیشتر لگ شد، همون تو حالت عادی بذارید. ولی اکثرا اگه این تارگت با این خیلی نزدیک به هم بود، یه ذره یه 5 تا زیاد نبرید بالا، یه 5 تا ببرید بالا. وریبل ریت شیدینگ رو بچه‌ها توصیه نمی‌کنم آن بکنید. و در بخش بعدی اینجا بخش مهمیه، تکسچر رزولوشن هستش. بچه‌ها حتما بچه‌هایی که کارت گرافیک های سری 6000 دارن یا 5000 دارن این رو روی لو بذارن. اگر کارت گرافیک های AMD پایین‌تر از این لول دارید، حتما وری لو بذارید. انویدیا هم به همین شکل. اگر مثلا 3060 یا 3050 یا این هول و هوش کارت گرافیک دارید، روی وری لو بذارید. اگر کارت گرافیکاتون قویه، روی نرمال هم بذارید میشه، ولی بهترینش لوه. مگر اینکه میگم سیستمتون خیلی ضعیفه، روی وری لو بذارید. تکسچر فیلتر رو بچه‌ها حتما روی نرمال بذارید، هیچ فرقی نمیکنه کارت گرافیکتون چی باشه. دپث آف فیلد آف ویو رو حتما آف بکنید. و در بخش بعدی بچه دیتیل کوالیتی رو حتما یا روی نرمال یا روی لو بذارید. اگه کارت گرافیکتون خیلی قویه، سیستمتون قویه، نرمال. اگه خیلی ضعیفه، روی لو بذارید. من با اینکه سیستمم خیلی ضعیف نیست، باز روی میبینی روی لو گذاشتم، زیاد تأثیری توی بازی و کیفیت تصویرتون نخواهد داشت. پرسپکتیو رزولوشن رو روی لو بذارید. بولت ایمپکت بچه مهمه. اگر انمی تیر بزنه و شما مثلا متوجه نشید از چه سمتی بوده، اگر تیرش به دیوار بخوره نمایش داده میشه که برای اینفو گرفتن بد نیست. من میگم آنش بکنید. این پرزیدنت افکت رو بچه آف بکنید. بچه شیدر کوالیتی رو حتما اگه سیستم های ضعیفی دارید روی لو بذارید، وگرنه روی مدیوم بذارید. هیچ وقت اینا روی های بازی نکنید. آندیمیت تکسچر رو بچه‌ها روی اپتیمایز بذارید و شما رو بزنید مطمئن باشید که دانلود لیمیتد آف باشه. لوکال تکسچر استریمینگ کوالیتی بچه‌ها اگر اینترنت خیلی قوی دارید حتما روی نرمال بذارید. اگر اینترنت خیلی ضعیفی دارید روی لو بذارید، این باعث لگ میشه ها. بخش بعدی که مهمه بخش شادو کوالیتی هستش. اگر کارت گرافیک های قوی دارید، سیستم قوی دارید، نرمال. اگه ضعیف دارید روی لو یا وری لو بذارید، هیچ فرقی نمیکنه. اسکرین اسپیس شادوز رو آف بکنید بچه، اصلا لازمش ندارید. این رو هم حتما آف بکنید، نیازی بهش ندارید. اسکرین اسپیس رفلکشن رو هم آف بکنید. زمانی که یه جای نوری چیزی روشن باشه روی سطح میتابه که اصلا لازم ندارید، الکی کارتتون رو اذیت میکنید. استاتیک رفلکشن کوالیتی رو بچه روی لو بذارید. اگر کارت گرافیک های خیلی قوی هم دارید روی لو بذارید. تسلیشن رو بچه‌ها روی نیر بذارید همتون، اصلا روی آل نذارید. ولومتریک کوالیتی رو روی مدیوم بذارید و دیفرنت فیزیکس کوالیتی رو روی لو بذارید بچه‌ها. واتر گرید ولمز کوالیتی رو هم بچه‌ها من میگم یا روی نرمال بذارید یا آفش بکنید. آف یه ذره شاید تصویر بازیتون رو بد بکنه، امتحان بکنید. اگر دیدید تصویر بازی بد نشده آفش بکنید. اون بچه‌ای که کارت گرافیک ها و سیستم‌های قوی دارن روی نرمال بذارن بمونه. واتر کوالیتی رو هم هر سیستمی دارید بچه آف کنید. یه چیز اضافیه، فقط کیفیت آب رو بالا میبره که اصلا نیازی بهش ندارید. موشن ریدکشن پریست رو آف بکنید. تو بخش ویو فیلد آف ویو رو بین 110 تا 115 بذارید بچه، به هیچ عنوان روی 120 نذارید. اگر مانیتور 1080 دارید تا 115 هم میتونید ببرید. هر چقدر مانیتورتون بزرگتر بود فیلد آف ویو رو کمتر ببرید بالا. من 2K روی 110 گذاشتم چون که روی ایمتون تاثیر مستقیم داره. ADS فیلد آف ویو رو روی ایندیپندنت بذارید بچه‌ها حتما و وپن فیلد آف ویو رو روی وایلد بذارید. اگر روی نرو بذارید الکی اسلحه توی دستتون رو بزرگتر از حالت عادی نشون میده و شاید اذیتتون بکنه. بچه‌ها یه نکته‌ای هم عرض بکنم، بچه‌ای که کارت گرافیکاشون دماشون خیلی بالاتر از حالت عادی از 80 به بالا میره، حتما این ویدئویی که اینجا معرفی میکنم رو برید ببینید. با استفاده از نرم افزار MSI برنر میتونید خیلی دمای کارتتون رو پایین برید که آموزش رو تو این ویدیو دادم.
سرد پرسن بچه مهم نیست و ویکل هم مهم نیست. ورلد موشن بلر آف و وپن موشن بلر آف بشه. اینا یکیش دنیای دور تو وقتی میچرخی بلر میکنه، یه جورایی تارش میکنه، و وپن موشن بلر خود اسلحه رو تار میکنه وقتی میچرخید و این دوتا آف باشه چون که دیدتون رو خیلی ضعیف میکنه. و فرست پرسن کامرا موومنت رو بچه روی 50% بذاری، هیچ وقت این رو روی 100 یا 75% نذاری چون که تصویرتون خیلی تکون میخوره و شاید ایمتون رو تحت تاثیر خودش قرار بده. این دوتا مهم نیست ولی روی همین دوتا بذارید. و اینورت فلش بنگ اگر چشاتون اذیت میشه شبا توی نور کم دارید بازی میکنید، میتونید اینورت فلش بنگ رو روشن بکنید که فقط صفحه تاریک بشه و فلش نشه چشاتون رو اذیت بکنه. این از تنظیمات کارت گرافیک. سریع بریم تنظیمات آدیو رو هم بهتون یاد بدم. بچه ها ببینید توی تنظیمات صدا شما حتما مستر گیم ولوم رو روی 96 یا 95 بذارید. 100% هیچ وقت نکنید. گیم پلی رو آف بکنید. دیالوگ ولوم رو روی 44 بذارید و افکت ولوم رو روی 100. سینماتیک موزیک ولوم رو هم حتما آف بکنید. اینجا هدفونتون رو انتخاب بکنید اگر شناسایی کرده، اگه نکرده روی همون دیفالت بذارید بمونه. این هندز هدفون مود رو حتما اینیبل بکنید، مخصوصا اگه هدفوناتون هدفونای یو اس بی داره این رو حتما آن بکنید. آدیو میکس رو هم میتونید روی هدفون بس بوست بذارید یا روی ساکر پانچ بذارید. من این رو توصیه میکنم نسبت به هدفونی که دارین متفاوته. این دوتا رو امتحان کنید، هم هدفون بس بوست هم ساکر پانچ رو. مونو آدیو رو حتما آف بکنید بچه، باعث میشه که صدا یه جورای خطی بیاد براتون و تفکیک نمیتونید بکنید که از چپتون یا از راستتون انمی داره میاد صدا پا رو قاطی میکنید. میوت گیم ون مانیمایزد رو آف بکنید. زمانی هستش که مثلا آلت و تب میکنید میرید تو منو دیگه صدای بازی براتون نیاد و اینا که آف باشه. میوت لایسند میوزیک رو آن بکنید. اگر استریمر رو اینا هستید میترسید که کپی رایت بخورید حتما این آن باشه. خب بچه این گزینه رو حتما آف بکنید. و کانفیگ فرکانس خیلی مهمه بچه. اینجا یه تنظیماتی بهتون میدم که صدا پا رو اصلا عجیب غریب بگیرید. تازه براش اومده این تنظیمات که خیلی خفنه. برید داخلش ببینید بچه لفت چنل داره با رایت چنل. لفت چنل میشه گوش چپ، رایت چنل میشه گوش راست. شمار رو بزنید این دو تا فرکانس رو بالا ببرید تا 17-18 بیارید و پایین این 8K و 10K رو هم یه ذره بالا ببرید. توی بازی این تنظیمات رو انجام ندید، توی منو انجام بدید و نگه دارید بچه ها. روی شموس رو نگه دارید و صدا رو بیارید بالا. یه صدا اینجوری ریزی میده، ببرید بالا تا بشنوید اون صدا رو. وقتی که اون صدا رو بشنوید، من الان هدفونم روی میزه دارم این صدا اینو میشنوم. چی یعنی اینا؟ اینا فرکانس های خیلی بالا هن که گوش ما قادر به شنیدنش اکثرا نیست و برمیگرده به صدا پاها. این رو تا بالاتر ببرید بهتره. فرکانس های خیلی بالا هن که اصلا گوش ما خیلی عادت نداره بهش. شاید این دوتا خیلی سخت بشه شنید چون که میگم گوش ما اصلا عادت نداره، ولی ببرید بالا. این رایت چنل رو هم دقیقا مثل لفت چنل تنظیم بکنید تا صدا پاها رو خیلی خوب بشنوید. حالا خودتون تست بکنید، مطمئن باشید پشماتون میریزه که چقدر صدا پاها بهتر میشه. خیلی ممنون، متشکرم بچه‌ها. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. خواهش میکنم حتما ساب بکنید. اگر نظر خاصی در مورد ویدیو بعدی که میخواید من براتون بذارم دارید توی کامنت ها برام بنویسید. خیلی دوستتون دارم. امیدوارم با این تنظیمات توی وارزون بهتر کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. خداحافظ.